This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 23. دیکته. 1 سال 12 ماه است. هر سال 4 فصل دارد. هر فصل 3 ماه است. روز اول سال ایرانی اول فروردین است. فروردین، اردیبهشت و خرداد ماه‌های بهار هستند. در فروردین درختها برگ تازه می‌آورند. گل و شکوفه همه جا دیده می شود. همه جا زیباست. همه مردم شاد و سرحال هستند. در ماه فروردین هوا هنوز کمی سرد است. اردیبهشت گرمتر از فروردین است. تیر ماه اول و مرداد ماه دوم و شهریور ماه سوم تابستان است. در تابستان هوا خیلی گرم است. مرداد گرمترین ماه تابستان است. در تابستان دبستان‌ها و دبیرستان‌ها تعطیل هستند. در این فصل میوه تازه فراوان و ارزان است. مهر، آبان و آذر ماه‌های پاییزند. روز اول مهر مدرسه ها دوباره باز می شوند. شاگردها شاداب و خوشحال به مدرسه می روند و درس می خوانند. از ماه آبان هوا کم کم سرد می شود. برگ درختها زرد می شود. دی، بهمن و اسفند ماه‌های زمستانند. دی سردترین ماه زمستان است. در زمستان برف سنگین و باران شدید می آید. مردم لباس گرم می پوشند. در ماه اسفند هم باران بسیار است، ولی هوا زیاد سرد نیست.